شما صدام کردین؟ آره. بفرما بشین. برای سلامتی هیچ کس خوب نیست کل روز تو اتاق باشه. بیا بیرون تو فضای باز. برای چی اینقدر از خودت ناراحتی؟ نمیشه که قبل مرگ مرد. برای زنده موندنم باید خوب زندگی کرد. زنده یا مرده یا آدما برای زندگی فرقی نداره. زندگی فقط باید بگذره. تو هر حالتی هم میگذره. اونو خیلی دوست داشتی؟ اونقدر که بدون اون از نفس کشیدنم شرمنده. من اینقدر تجربه ندارم، اما اینقدر میدونم که عشق به آدم شور زندگی میده. اگه کسی که عاشقشی ازت دور بشه دیگه نمیشه زندگی کرد. تا براتون اتفاق نیفته نمیفهمید که چقدر سخته. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा